روایات تکبیرة الافتتاح رو بخوانید. چرا 7 تکبیره؟ سر 7 تکبیر چیه؟ 7 تکبیر چون حجب 7 حجابه. 7 تکبیر معین شده. چه شد که معین شده؟ ریشش این بود که ایستاد به نماز، پسر خردسالی که روز عاشورا سکش به نام او خورده آمد کنارش ایستاد. پیغمبر فرمود الله اکبر، این پسر هم گفت الله اکبر. درست نگفت، هنوز طفل به زبان نیامده بود. به تکبیر 7م تکبیر رو درست گفت. جبرئیل نازل شد گفت تکبیرات سبعه باید باشه تا حجب به این تکبیرات خرق بشه. از اونجا این اثر روی خاک قبر حسین ابن علی آمد. این امام حسینه. این چنین او را بشناسیم، این چنین به مردم معرفیش کنید. شاید نظر لطف فرزند